Αλλά. Μα να μπορεί. Εδώ υπάρχει και. Μα να μπορεί. Μπορεί να περάσει. پسر تو کجایی؟ چرا زودتر نمیای سر کاره؟ بازم دعوات شده. اصلا تو با بچه ها چی کار داری؟ من که با اونا کاری ندارم. اونا با من کار دارم. خیلی خوب، بگی اینا رو زودتر باکس بزن، صاحباش الان میاد. چش. جون مگه واکسی کی این بیداش که میخوای ولش کنی بری روزنامه فروشی؟ همین دو سه من درآمد روزانه است بسته مونه دیگه. نه مادر، من نمیتونم یه جا بشینم که یکی دلش بسوزه و کفششو بده واکس بزنم. روزنامه فروشی بهتره. آخه از روزنامه فروشی چیزی در نمیاد، خستت میکنه عزیز دلم. خیال میکنی من بعد از مدرسه تمام شهر رو زیر پا میذارم؟ اگه 50 تا روزنامه بفروشم اقلا 5 تومن گیرم میاد. دیگه داره دیرم میشه، من رفتم ماما. خدا حافظ. برو مادر، خدا پشت پناهت باشه. Selam, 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 selam
کارو. لب بابا بریم هرکول رسونده نمیدونی چی کار میکنی خوش خیلی بیتره اینقدر شکر که این باید تو سرقه میدونم هم دیگر رو خوش خوش چه بیدی بابا اینجا تریده برو ما خیلی بابا نمیدونی چه دیگر دیگر میدارم بریم بچه من هم پول سینمام حاضر برای بابا خواهشت میا ما اصلا سینما نمیخوایم بریم ما میخوایم بریم خونمون آره راست میگه ما میخواییم بریم خونه ما اون باشه نمیاییم با اون قیافهش میخواید با ما دیگه کردم. گناه من چیه که ایشکی با من بازی نمی کنه؟ بچه ها از من بدشون میاد. مگه من آدم نیستم؟ چرا پسرم؟ قصه نکن. بزرگ میشی فراموش میشه. چرا یه ریزه به من محل سکته میزنی؟ آقا چرا؟ حالا که این طوره منم به کلی تو رو فراموش میکنم خیال جایی دیگه خوشگلتر از تو دختری پیدا نمیشه که اقد خود رو گرفتی جغرافیای اروپا ایران محدود است از طرف شمال و اقیانوس منجمد شمالی و منجمد جنوبی محدود است به دریاچه ریزی درسته؟ شما به توانای به اضافه بی در مری آب به علاوه 12 درجه به اضافه آب چی میشه؟ اول آگارا از رود دانوب سرچشمه گرفته و به قله دماوند تراجی میشود بازم تو؟ چرا دست از سر من ور نمیداری؟ حالا که اینجوری دلتا نمیش کنم واقعی بذار این اطباره چی از خودت در آوردی؟ چرا عکس رو ماچ میکنی؟ اگر راست میدی و ارزه داری ساب عکس رو ماچش کن به تو چه مربوطه که نه عکس داری نه ساب عکس؟ پسر گفونگر روز دیگه امتحانا شروع میشه تو هنوزی چی بلد نیستی؟ مگه تو چیزی بلدی یا رفته فاصله جفته فاره دفتر ویروس صفر زده حالا هیچی بگی بعد وقت ویساره بی خود آقایی نکو آقا دو ساله نیستن و سه ساله دیگه بستر یه بریم آقایی شاگرد رو ساله بعد بخیم شاید بشی رو گوزه اصلا بیدی تو گوزه گوزه که در نگاره بنده بیشون که به درست میکنه Thank you.
جو صاحب کنی. هوشنگ عفو خواهش میکنم. خواهش میکنم عفیت هم نکنی. بابر کن هم یه جو صاحب کنی. یه اولا یه جو صاحب یکی و دست که یکی سراخه. یه اصلا بیا جین خب کلاس چندم هستیم؟ ششم. شما باید الان دوره دانشگاه رو بگذرونید. کی مخارج تحصیلتون رو میده؟ من روزا کار میکنم، شبام تو کلاس شبانه درس میخونم. صحیح. ببینید آقای شریف، متاسفانه از زانو به پایین ترک خورده و شکسته. آقای دکتر، ممکنه خواهش کنم کاری بکنید که تا 15 روز دیگه بتونه تو امتحانات متفرقه شرکت بکنه؟ خیلی مشکله، ولی من سعی خودمو میکنم. اینم نسخه‌ش. خیلی متشکرم دکتر. خدا حافظ. سلام علیکم. چرا دیر کردی؟ چرا همیشه قافله لنگ؟ آ این ساعت باش دیگه نه واسه سوار شد. دروغ میگه قربان. ما بلاوری داریم گله باجی خوریم میگه پول نشین تا. بفهم. شما بفهم. خیلی متشکرم. شما بفهم. سلام. تو مرو آقا با هم جایی زایر بیارم یایی تو نهی بهان کمه همه جان داشته تا باس باز جارم آها ایزا من مخلص همم چاوی بیا پسر این جوهرش بهتر با این بنویس آخه استاد من به اون قلم خود نمیسه خودم عادت کردم نه عادت بده بنویس به ضرر تموم میشه خب آقایون، همه اومدن؟ کسی از آقایون غایب نیست؟ بنده که حاضرم قربان، از اول وقت آدم همه حاضرن؟ بله، بسیار، شروع میکنیم شروع کنیم این بهتره چون این بهتره با این میزه
چه ودام خوشمزه ای آخه ایش بود مثل اسکی بود اوه زحمت کفشاتونو در کفشام؟ بله در آخه یعنی چه؟ یعنی این که این باید زمینه برقه امتحان و پرونده تحصیلی بشه. ممکنه خواهش کنم کرتتون رو درد دقیقه ساب من پیش گرم و بیش سب سبه آخه من گرمم دارم داغ میشه درده شما گرمتون رو من کتابه دردم ببخش اینا آخه با این چیزا نمیشه با سواد شد خودتون رو گول میزن میتونی راستش رو بگی چند وقت زحمت کشیدی اینو اختراع کردی؟ بله آقا بله یه بار تاوت پدرم در اومده تا اینو درست کردم یک ماه خب پسر جون تو که یک ماه وقت تو طلب کردی یه همچین حقه رو درست کردی چرا این یک ماه درس نخوندی؟ آخه ماشالله ماشالله شما که همه چیزتون مهیا و مرتبه چرا درس نمیخونی؟ آخه چه مرگتونه؟ اون جوان زشت و کلاغ رو دیدی؟ روزا گرسنه است غذا نداره لباس هم نداره هیچ کس هم نداره که بهش کمک بکنه با اون وضع از همه تون بهتر نوشتیم اصلا میدونست چی آقا من درس و از خوندن رو ویلله پس شما چی میخواین بشین؟ من میخوام اون هرپیشه بشن بیشه اون هرپیشه شدن که بیشتر سواد لازم داره من که نمیخواد رول اول بازی کنم درش بیاش سلام علیکم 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 سلام علیکم
حالا بهت میگم بچه ها درست حسابی از کار درش نه بابا ولش کن یاله ماترش رو ولش کنیم بابا بیچاره رو آره راست میگه ولش کنم هست کنم بیدم باید کنم بفهمید خواهش کنم بفهمید تنازه بکنم خواهش میکنم بفهمید مقلا میکنم بیبرمه بله اسمات من دلیم خود بوده اما یخت تو تنازه بعد وقتی بیزاره بیزو ببیدون این آمون دیگاه بسیده این مارمونه داره میخدر اینجا بیزاره الان مثل کرد بیزرسته بدیم دیگاه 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 نه آها والا بریم جلو بریم درم چرا عذیتم میکنی؟ من که با شما ها کاری ندارم بعد جنس بیکس و کار سر امتحان من رو دومدی؟ بچه ها اینقدر بزنید اشتغالش جا بیا یاله بیا بخنیم نه خواهش میکنم خواهش میکنم بس باشه باست برنگو به من یاله خواهش نه مردو خواهی نفر به یه نفر بلنش خواهش میکنم پاتونم که درد میکنه دعواتون سر چی بود؟ هیچ سر این که هم زشتم و هم فقیر برای این که من هیچ کس و کاری نم خسته نخور پسرم من کس و کاری تو ناراحت نشو بریم بریم جانم خیلی متشکرم خدا حافظ بریم خب من دیگه حرفامو زدم خونه متعلق به خودتونه منم هیچ کسو ندارم میتونید بیاید اونجا زندگی کنید احمد آقام خیالش از لحاظ تحصیل راحت میشه منم خیالم جمعه که بالاخره یه کسی رو تو خونه دارم که اقلا نون و آب گوشتی جلوم بذاره خدا عمرتون بده شما فرشته نجاتی ما شدی آخه دیگه آخه نداره اساستون رو جمع کنین همین فردا صبح یه نفر رو میدم دنبالتون بیاین خونه ما دیگه سفارش نمی کنم منتظرتونم خدا حافظ خدا حافظ شما کهنه خود را با رنگ زمان در هم آمیخت او جوان بود احساس داشت چون سایر جوانان زنده ای فکر می کرد بدبختی ها و حرمان های پیگیر زندگی را گذرانده چون پولاد آفتیده گردیده بود اکنون که آخرین روزهای تحصیل دانشگاهش پایان می پذیرو دیگر به گرسنگی ها و بدبختی ها نمی اندیشید زیرا آسمان تاریک زندگیش با نور یک عشق آسمانی درخشان گردیده بود میخواست دوست داشته باشد و دوستش بدارند آیا زشت صورتان نیک سیرت حتی حیات ندارند؟ عزیزم این پنجمین نامه که برات می نویسم که اونا زیر پای مردمانی که به هیچ چیز توجه ندارن لگت ما
غصه نخور. بله عشق هیچ وقت دل نیست. از دستم میری، شب و روز عشق میریدی، نه غذا میخوری، نه حرف میزنی، مرتبا اصرار داره که برم خواستگاری، نمیدونم چی خاکی به سرم بریزم. گمون نمی کنم دختره رو بهش بدن، باید یه فکر اساسی کرد. حالا فردا با احمد برین خواستگاری، شاید به خاطر سوادش قبول کنه. اگه نشد بعدا یه فکر میکنم. خیلی خدایا با طور که گفتم دخترمون در انتخاب شوهر کاملا آزاده، برای اینکه اون میخواد باهاش زندگی کنه نه ما. البته ولی من چش ابروش اله و بلست، ولی نه مرد خوشگلیش مهم نیست، بدگل باشه که ما نیداره، فقط مردونگی سرش بشه همون کافی. الهی خدا عمرتون بده، بازم شما که آدم امیدوار میکنید. پس که بیرم خسافتون خانه؟ فردا پدرش هم هست، میتونید پیش بیاید. متشکرم خانم. بله. ببخشید، اون آقا که شما رو الان رسوندن شوفرتونه؟ چیزه؟ نه نه. بله بله، شوفر میدی. خب خدا. چطور شد مادر؟ پسر جون، تو رو میخوام ببینم. من دیگه برای چی میخوام ببینم؟ بالاخره چی؟ تو رو باید ببینن یا نه؟ درست، حق. خب کی؟ فردا. فردا؟ خدایا با امید تو. داره که دخترش سعادتمند ببینه، خونه شوهر بفرستش. آخه مشکل پسندی هم اندازه ای داره. خب معلومه مامان جون، یه عمر زندگیه، چشم بسته که نمیشه انتخاب کرد. بابا جون زود باش دیگه، آخه اونا تنها موندن منتظرن. بهتر یه خود منتظر بمونن تا خیال نکنن آش دهن سوزی. خیلی خوب، بس دیگه، تو هی آهک به پاشو ماله بکش. خیلی خوب. سیدی مادر، صدای چی بود؟ نمیدونم، گمونم گربه بود. سلام. سلام، خوش اومدین خانم. سلام عرض میکنم. سلام. سلام، خیلی خوش اومدین. سلام. مشرف فرمودین، خواهش میکنم. بفرمایید، خواهش میکنم. میست حال شما خوبه؟ الحمدلله. حال شما چطوره؟ به مرحمتتون بد نیستم. پس چرا خانم دیروز نفرمودی این آقا پسر شما؟ آخه چی بود؟ والا خانم پسرم خیلی باسواده، به خاطر معلوماتش دلشو نشتم. ملاحظه بفرمایید. بس دیگه. ببینید خانم، اینم دیپلمش،
آینده درخشانی داره. چه فرمایش ها؟ مگه دخترم با این کاغذ پاره ها میخواد ازدواج بکنه؟ اجازه بده عزیزم، چون دخترمون باید ازدواج کنه، اینه که انتخابش با خودش. الان میاد اینجا، اگه پسندی که ما مخالفتی نداریم، اگه نپسندی دیگه اونش به ما مربوطی نیست. مینا، مینا، مینا جان، چایی بردی بیار دخترم. حال شما خوبه؟ متشکرم. مینا جان، مینا، با اجازتون میرم ببینم چی شده. عجیبه. برم ببینم چی شده. خواهش میکنم ببینم. قصه نخور پسر جان. من برات بهترین دخترم. دفت رو مادر. دفت. چرا گریه میکنی؟ چشم تو هم بزنی دوره تحصیل تموم میشه و میمی قصه نخور از این بری خودت ناراحت نکنم ناراحت نکنم رفتنی احتیاط کن. آخه تا میگیدی بهش بگو دیگه. چی بگم خانم جون؟ خیلی خوب دخترم، یواشتر برو. حالا خوب شد؟ میترسی؟ جون بابا یواشتر. چرا اینقدر میترسی؟ من که نمیترسم، مامانت میترسی. خواهش میکنم مینا جون. یواشتر مینا جون. بگو مینا جون حرف کمک کنی. آقا دخترم، به دخترم نگاه کنی. به خدا کمک کنی. چیزی نیست، نکنی. دختر، طوری نشد. کی مواجه باشی سرش نخوره به جایی؟ کش نرد باشی. مواجه باشی. آقا آدم، احتیاط کنید. آقا احتیاط. اجازه بدین در ماشین باز کن. خواهش میکنم، هیچ نرد. مواجه باشی. هیچ طوری نشد. حالا خیلی بد. خیلی ممنونه. خواهش میکنم. Thank you.
کوچه شدم دیگه. حالا که الحمدلله خوبی. بگو ببینم داریوش جونه چطوره؟ بد نیست. به جون تو فریده جون، همین الان می‌خواستم به تلفن کنم بیای با هم بریم خرید. چرا با داریوشت نمیری؟ آخه چیزه، میدونی داریوش کار داره، رفته شرکت به کاراش برسه. خب ازش راضی هستی؟ خوشت میاد؟ اوه انقدر خوب و مؤدبه که نگو. جون منو نجات داد، وقتی با من حرف میزنه ها تا بیخ گوشش قرمز میشه. میشه اینه؟ نه بابا ایستید رفیقش خوری همون زبلان زبله؟ میشه تو نبیدیم عجی خیلی خوشم اومده، اگه اجازه بدی اینم مال من. مال تو بابا عبی حرفار نداری گمونم عجی من باری دهی باری ببین چه داری باری نگاه بگره. آره هم هیچه هم هستی چی در بیار؟ نه بابا خوش آمد. چرا بیار؟ نه بابا بلا میشه خیلی به طلاقه داری. سلام سلام یالا میرم چه به هم دیگه هم میخورم بارا آدم راقی بسته باید مرم کنم باید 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 عباس میکاری بکن دیگه عباس میکاری بکن که برزا عباس بودم نکن بزمینم چه غلطی میکنم آه چه مال خاطر عباس عباس در تو بخن خواهی نگرانی تو معنی نداره. اگه تحصیلش تموم شده پس چرا اینقدر دیر کرده؟ نمیدونم. آخه جان من گوش کن، لابد یه کاری داره. خبر سلامتیش هم که داده، همین روزاست که بر میگرده، اونم یه دکتر کامل. این آرزوی منه که احمد یه دکتر ببینم. آرزوت هم برآورده شد دیگه. چی باز که شما پیداتون شد، از من چی میخوان؟ چی میخوان؟ با ما گشتکاری میکنی؟ میخوایم پدرش در بیاری؟ اون پدر پیشکشه، بلا اتحاس تو رفتی و بالا قایم شدی. من؟ از شما بترسم؟ پوز ملکای خاک بخصه؟ Thank you.
باش بچه‌ها، محکم سر جاتون وایسید. راست بالا. باز که شما پیداتون شد، از من چی میخوای؟ چی میخوای؟ با ما گچ کاری میکنی؟ میخوایم پدر که در بیاری. اون پدر پیشکش ادالا تحصیل چه رفتی و بالا قایم شدی؟ من؟ از شما بترسم؟ پوزمونو که خاک بسته؟ پوزمونو کم خواهدی؟ هفت پشتته. بریم گمشین، والا میام پایین لح و لبردتو میکنم ها. درشت، اگه چی باشی؟ اگه مرزی بیا پایین، اگه راستی بگی بیا پایین. اگه زنی بیا پایین، حالا که مرد نیستی پس بیا پایین. خیلی خوب، اومدم. بچه ها، همه حاضر بود. همین که پاسه از در گوش بیرون رو بریزی روز درش. انقدر بدانیدش که آش و لاش من آش میخوام. بوجو آشی بچه ها که باش جا. بوجو آش و لاشه. تو هم اینجا باش جا. تو هم بیا اینجا. آها تو هم اینجا. من هم میرم اون پشت خواهیم. من هم بیام اینجا. میخوام یهو بیام بزنیم. بای بای برو جواب چه؟ بیان اوهره چیه؟ بچه همین که من فرمون حمله رو دادم و دنگ بر رو شروع کن بچه باشید بچه دوست باشید یالا حالا بارو بیاد سر بارو بیاد یالا حمله بزرگی برای تو بود. خدا خواست که مچش باز بشه. و بدین ترتیب آنان که چون پروانه به دور شمع وجودش میگشتند و میسوختند به یک بار او را به دست فراموشی سپردند. تنها آن زشت روی زیبا سیرت بود جان گل پرپر شده را میبوید و میپرستید و عشقش را به جان خریدار بود. اوه بازم صحبت از عشق و عاشقی. خانوم، این مربا نمیدونم چرا نمیجوشه. خوشو مینا جون ببین چیه، شاید چراغ نمیسوزه. حیوان، مگه گربه پشت در دیدی؟ بیا، بیا برای کنار. ببخشین آقا، با کی؟ آقای شریف، سلام عرض میکنم. منو نمیشناسی؟ منم احمد. جایی احمد، نمیدونی چقدر خوشحالم. همینجاست بسرم اونها اونم مادرش کیو؟ بیا ببین کی اومده چرا خوشکت زده پسرته احمد پسرم مادر چقدر قشنگ شدی احمد این احمد منه پسرم
کردی. پسر سال هاست که انتظار همچین روزی رو داشتم. خدا رو شکر. صبر کن. خدایا من نفت کرده بودم هر جا که پسرم رو دیدم اونجا داره کرد نماز شکرانه بخونم. من گوش بده پشیمون نمیشی. میگن این دکتر زشتری صورتها رو در خارج عمل کرده و قشنگ در آورده. فریده جون تو خیلی خوشبین. من میدونم تو این حرفا رو به خاطر من میزنی ولی من میترسم بدتر بشی. نه امید نشو، نه ترس، هرچی باشه از اینکه بدتر نمیشی. فرمایشی داشتن؟ منزل آقای شریف اینجا. بله همینجاست. من پسر شما هستم. بفرمایید. چطور شما پسرش هستین که اطلاعی از جریان اجرایی نداری؟ آقا من که به شما دروغ نمیگم. خب پسرشون هستم دیگه. عجب، نمیدونستم آقای شریف پسر دارم. خب چه شما روشن. شما کجا تشریف داشتین؟ من در خارج تحصیل میکردم. خب حالا فرمایشتون رو بفرمایید. بله. عرض کنم خدمتتون اگه امروز که آخرین مهلت آقای شریفه 30,000 تومان طلب آقای رحیمی رو نپردازند، چون خونه در گرو شخص ایشونه، تخلیه و تحویل آقای رحیمی داده میشه. عجب، از این خونه در گرو شماست؟ اما این خونه خیلی بیشتر از 30,000 تومان میارزه. به من مربوط نیست آقا، سند ما شرطیه. اگه در رأس معین نپردازند خونه مال منه، دیگه بقیهش زیادیه. ولی آقای رحیمی که من هیچ رحمی در شما نمیبینم. به شما عرض کنم که این خونه هرگز تخلیه نخواهد شد. تشریف داشته باشید، الان با هم میریم مخلص پولتون رو تقدیم میکنم. خواهش میکنم زودتر. اینه میکن بچه رسیده پول شما. آقای شریف خودشون تشریف میارن، سند رو باطل میکنن و میگیرن. متشکرم. ببخشید که ناراحتتون کردم. خداحافظ شما. عجب غلطی بود کردم. کاش پام نیست کس و در خونش نمیرفتم.
مهلت امروز هم تموم میشد. اینم که نمیدونست مفت و 500 خونه مال من میشد. آخ مادر، آقای شریف پدری رو به حد کمار رسوندن. برای مخارج و تحصیل من حتی خونه شونو گرو گذاشته بودم. منم آقای شریف در خارج بیکار نموندم، ضمن درس کارم میکردم، به قدر کافی پسنداز کردم. آقای شریف ناراحت نشید، من هر چی دارم از شماست. دعای خیر من همیشه بدرقه راه تو خواهد. تو آبروی منو خرید. خدا عمرت بده بیدار، تو منو روسفید کردی. البته نباید ناامید شد، ولی اگه یه عکس خوب اصل از این حادثه داشته باشی خیلی به درد من میخوره. من یه عکس دارم، ممکنه طوری عمل کنم که به صورت اولش در بیاد. چی شد آقای دکتر؟ چی؟ نه طوری نشده، اتفاقا خیلی هم خوبه. خیلی متشکرم، یه عکس کمک زیادی به من میکنه. قول میدم به صورت اولش در بیارم، چون که من به چون که شما چی آقای دکتر؟ چون که من به چیز خیلی علاقه دارم. به چی آقای دکتر؟ به کارم دیگه. آها، البته آقای دکتر، ما خیلی به شما امیدواریم. خب کی وقت تعیین میکنی؟ فردا. فردا؟ بریم اینا جو. فردا میه. خورجازتون آقای دکتر. خدا بچه‌ام چی میکشه؟ هیچ خرفه نخور، سه تا عمل به خیر گذاشته، این یکی دیگه آخریشه، نگرانی نداره. آقای دکتر تموم شد؟ راضی هستی؟ بله، خیلی خوب تموم شد. خیلی هم راضی هستم، ناراحت نباشی. متشکرم. خب شما دیگه برید، من با دکتر دو کلمه حرف دارم. خیلی ازت متشکرم فریدی. خدا خدا حافظ. ببخشید آقای دکتر، اجازه میفرمایید سوالی بکنم؟ خواهش میکنم. ممکنه بعد از عمل قسمتی از صورتش تغییر کنه، مثلا کج و کوله بشه؟ اتفاقا با این متدی که من عمل کردم ممکن نیست تغییری پیدا بشه، چون درست مثل صورت خود. چطور؟ مگه شما هم عمل جراحی کردین آقای دکتر؟ چیزه، بله الان عکس خودمو بهتون نشون میدم تا مطمئن بشین و کاملا با هیچ کس صحبت نکنید. قول میدم آقای دکتر. این من شما باور نمیکنم. بله، حقیقت رو به شما گفتم، به شرط اینکه قولتون رو فراموش نکنید و ساکت باشید. بله. مشکل نمیدونی امروز چقدر خوشحالم. چیه؟ چی شده؟ من تو رو تا حالا اینقدر خوشحال ندیده بودم. مادر جون، امروز یه نفر عمل کردم که تو هم میشناسی. خیلی عجیبه، منم میشناسمش. آره مادر. چی داری میگی؟ با کسی رو نداریم که بشناسیمش. چرا مادر؟ یادت نیست با هم رفتیم خواستگاریش؟ هنوزم به فکر اونی؟ خب بگو ببینم چی شده. ببینید هفته سیگارم ببینم دکتر، ممکنه ما هم بفهمیم چه خبره. خوش کنید، امروز صورت اون رو عمل کردم، خوشحالم که به صورت اولش در بود. خوش نوبت ماست دیگه. ای با چرا نشستید؟ اونجا هم بلند کن الان. پناه بر خدا، آخه فریده جون چی کار کنم؟ خیلی خجالت میکشه، قلبم داره تون تون میزنه، روم نمیشه برم تو. برو گم شو تو هم، این که خجالت نداره. به خدا من از چشمای دکتر میفهمم که تو رو دوست داره. برو تو،
هفته زود باش دیگه. خدایا چی کار کنم؟ من چیشی بهش بگم ها؟ تو بگو. دختر میزنم چکوچونت رو داغون میکنم ها. دوست داشتم که این اداها رو نداره. بهانه خوبی هم دستت هست. اومده که پول عملش رو بهش بدی. وا دمیجان برو تو. خدایا آخه کوف داخه میره یا حالت دادم اون تو؟ نه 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 حالم نده، من خودم میرم. چشم دجارلا. خدایا به امید تو. آخه سلام آقای دکتر. سلام مینا خانم، حالتون چطور؟ بفرمایید. خیلی خوب شدی. متشکرم. بله خوبم. خب بفرمایید. خواهش میکنم آقای دکتر، شما منو نجات دادید. خواهش میکنم قبول کنید. اگه من این پولو قبول کنم میترسم شما رو از دست بدم. من زندگیمو مدیون شما هستم. نمیدونم چطوری از شما تشکر کنم. نه لازم. یه نسخه برات می‌نویسم که زود خوب بشه. آره آقای دکتر، یه نسخه واسه عکسم بدی. خیلی متشکر میشم. بفرمایید. اینم نسخه. علاج سرماخوردگی شما یک شوهر خوب است. نسخه خوبیه ولی دواش تو دکونی هیچ اثری پیدا نمیشه. اجازه میدین به هر دوی شما تبریک بگم؟ ای چی رو تبریک بگی؟ خب دیگه خودتو به کوچه علی چپ نزن. من همه چی رفت رو آخه کلیپ دیدم. به پای هم پیر بشیم که خوب به هم میاد. گمان نمیکنم هیچ کس تو دنیا پیدا بشه که مثل شما سرنوشت مشابهی داشته باشه. او هر دوتاتون قدر زیبایی رو بهتر از همه کس میدونه. من بله، ولی دکتر چرا؟ او مگه نمیدونی؟ فریده خانم، دکتر اگه شما واقعا مینا رو دوست دارین باید همه چیزو بدونه. چی میگی؟ من کسی رو باید بدونم؟ آخه دکترم صورتش بدتر از تو بود. ببین تصادف چه کارا میکنه. اینجا رو نگاه کن. رنگینی بیدار کردی؟ نه خودم رنگوندم. حالا حس ندارم وجود شما رو خودم بدونم. گوش کن مینا، گذشته رو فراموش کن. ممکنه من فراموش کنم ولی تو هرگز این روزی رو که من به خاطر صورت زشت جوابت کردم فراموش نمی کنی. نه دیگه، من لیاقت تو رو ندارم. چیزی رو که باید فراموش کنم گذشتمون نیست بلکه عشقمونه. نه مینا، چرا بایستادی؟ برو دنبالش. Thank you.
شرافی جمیله. شکرت خدایا، شکرت خدایا، بهادم شد شاد شد دل ما. جمیله در کنار هم در صحبه ای از ایرج سوگرپور فراش باشی فراش باشی یکی از عجیبترین حوادث دنیا اتفاق افتاده بود در زندگی فراش باشی. فراش باشی تو که بچه دار شدی؟ ها تو که بستر نبودی؟ ها این بچه ها از کجا آوردی؟ والا دیشب از توی ستاره افتاد پایین و منم گرفتم. بله به بچه های مدرسه‌ای که فراش باشی توش کار میکرد یکی اضافه شده، البته بدون رعایت تشریفات قانونی. آقا اجازه؟ هنوز نیومده؟ آقا معلم تقصیر خودم که نیست. بچه ها فراش باشی رو دوست دارن، به همین جهت در تمام ساعات روز همه به نوبت مراقبت از این دست گل رو به عهده گرفتن، ولی بالاخره گندش در وایسا ببینم اون چیه تو بغلت گرفتی؟ کار خداست قربان. کار خدا چرا تو بغل توه؟ از کجا معلومه که این طوله بچه من باشه؟ خدا قسم که ما جز به تو تم به وصل کسی ندادم. و در آن سوی دنیا آن دورها یکی از پاکترین قلبها رنجید خاطر بود از این مردمان بد. ما فقط یه لقمه نون از شما میخوام. برو گدایی خوام. به ما یه چهار دیواری بده. برو قبرستون. ما میخوام تو سر پسرو یه سقف باشه. بفرستش یتیم خونه. امشب صدای شکستن دل میاد. امروز روز باریدن اشکاست. این سنگ دلان عطر بدبوی مرگ بر جامه خیش زدن و این لحظه لحظه شکست زندگی هاست. مگر قلب های پاک به فریاد رسند؟ مگر دست های نیالوده به ستم از آستین به درآید؟ اگه شده روز 24 ساعت اینه و اسب و اساری دور خودم بچرخن نیگرش میدارم. آره آقای مدیر، خیالت واسه چه اینجا صبح تاشون جارو میکشم واسه یه لقمه نونه؟ نه آقای مدیر، خب این لامصب که همه جا گیر میاد. مرد خونه ما هر جا بره ما هم دنبالش میریم. هزاران رنج گونگون دارد این عشق. خداحافظ کوچولو. خداحافظ خانم. هزاران غم، هزاران رنج، هزاران حاصل شیرین دارد این عشق. بابا فرش باشی، ما شنفتیم برای عملش خیلی پول لازم داره، ما هم براش پول آوردیم. راست میگی بابا فرش باشی. ما ها این پولا رو از کجا آوردیم؟ گلک اونو شکستیم رو هم 615 تومن رو هفته شد برای عملش بسته کمی؟ نه بسته مونه. خیلی هم ممنونم بچه، راستی ممنونم.